با نام خداوند بخشاینده و مهربان. شاگردان عزیز سلام، خدا کنه خوب باشین، صحتتان خوب باشه. درس 14 و شروع میکنیم از کتاب صنف ششم علوم دینی. اه، عنوان درس ما است روزه. شما دقت کنین، من یک بار میخوانم. تعریف روزه: ترک خوردن، نوشیدن و جما را به نیت عبادت از صبح صادق تا غروب آفتاب روزه گویند. روزه یکی از بناهای پنجگانه اسلام است. رسول الله صلی الله علیه و سلم درباره روزه چنین فرموده است: برای روزه‌دار دو خوشی است، یک خوشی در وقت افطار و خوشی دیگر در وقت ملاقات با الله تعالی. رواه مسلم. فواید روزه: روزه موجب قوت ایمان مسلمان می گردد. روزه سپر مسلمان است و او را از دوزخ نجات می دهد. روزه برای صحت انسان مفید است. روزه سبب ایجاد ترحم در قلب مسلمان می گردد. روزه به مسلمان درس صبر و امانتداری می دهد. خب، شما عزیزی را شما هم به می ترتیب یک مرتبه دو مرتبه حداقل بشنوید و خودتان هم بخوانید دو سه مرتبه. این کمک میکنه شما رو که مفهوم همین درس و ذهنتان خوبتر بشینه. در رابطه با روزه است. روزه یکی از فرضهای الهی است که در درس های بعدی هم انشاءالله میه شرحش. و اینجا در رابطه با این گفته که روزه، تعریف روزه چیست؟ همین که شما خوردن و نوشیدن رو ترک میکنید و از صبح صادق شروع میشه تا غروب آفتاب. و روزه یکی از بناهای اسلام است، یعنی از 5 بنای اسلام است. و دیگه حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم فرموده که در روزه بر انسان روزه‌دار دو خوشی است. یکی خوشی که افطار میکنه و کلام خوشی است از اینکه چندین ساعت بعد از تشنگی و گرسنگی اینا بالاخره به افطار میرسه و افطار میکنه. یعنی خوشیش همیست که روزه را تانسته با اون آداب و شرایطش تکمیل کنه. خوشی دیگهش در روز قیامت است با ملاقات با الله تعالی. یعنی روزی که انسان ها پاداش اعمالشان رو میگیره. بزرگترین پاداش عمل انسان همین روزه انسان است که داره و خدا تعالی با او چی میکنه؟ لطف میکنه، مهربانی میکنه، ملاقات میکنه. این حدیث شریف در کتاب، یکی از کتاب های صحاح سته یا کتاب 6 معتبر کتاب حدیث شریف، یکیش مسلم است که این کتاب حدیث شریف در کتاب مسلم روایت شده. فواید روزه را اینجا مشخص کرده، 5 فوایدشه که میگه روزه موجب قوت ایمان. بله، انسانی که روزه بگیره ایمانش قوی میشه. و دیگه کسی که روزه بگیره خدا میگه برش سپر میسازه، میروزیشه در دوزخ و آتش دوزخ نمیماند که بسوزونه. و دیگه روزه برای صحت انسان در دنیا و صحت انسان مفید است، واقعا مفید است. روزه کسایی است که روزه نمیگیرن، یعنی غیر مسلمان ها، اما معتقد به می هستن، یعنی باورمند به این هستن که نخوردن یا کم خوردن بسیار فایده داره. پس روزه انسان از نگاه صحی هم به درجه اعلی میرسانه و صحتش مفید است. روزه سبب ایجاد ترحم، برای انسان ترحم رحم میکنه، چرا که روزه که هست انسان ضعیف میسازه، یعنی ناتوان میسازش. وقتی که همی انسان ناتوان شد، ضعیف شد، حکمت الهی اما خواسته های تنش ضعیف میشه. یکی از خواسته های تن همیست که شدت داره، ظلم داره، کینه داره، بغض داره، عداوت داره، عیبجویی داره، انتقام گیری داره. اینمی خصلت ها روزه ضعیف میسازه. از خاطر انسان با ترحم میشه، رحمتش میاد. یک دیگه ای که فیض و فیضات و برکات ماه هم نیست که خدا تعالی ترحم میکنه، رحمت میکنه. برای مسلمان ها، کسایی که روزه میگیرن از امون رحمت مستفید میشن. پس وقتی که به تو رحمت به رحمت بکنی.
لطف بیا که لطف بکنی، خداوند بعضی لطف میکنه، یه هم لطف میکنه به دیگر. از اون خاطر هم روزه سبب ترحم میشه که انسان برش رحمت میکنه خداوند. انسان روزه دارم ترحم میکنه، رحمت میکنه و قلبش نرم میشه. روزه به مسلمان درس صبر و امانت داری میدهد. دقیق است. انسان واقعا نخوره ننوشه چندین ساعت، واقعا که صبر میکنه، در حقیقت صابر میشه. پس این می درس صبر یاد میگیره که ما چطور میگه در مقابل گپی باید صبر کنم، در مقابل ناملایمات روزگار چطور صبر کنم، در مقابل دوست آشنا خانواده فامیل قوم هم نمیخواد، در مقابل رای حیوانات، در رابطه با کل چیز یک صبر استقامت خودم میکشه، یک تحمل بردباری برش میده و این کلان نتیجه روزه است که بر انسان میرسه. و اون انسان که روزه میگیره که این گپا را نداشته باشه، دیگه اون مشکل داره و باید به خود فکر کنه که من چرا این مشکلات دست حتما روزی درست نیست. شما میتونید این درس یک بار نوشتن بکنید، دست مطابق بخونید، سوال داشتید ما تجیگر کنید. بخیر و عافیت باشین. خدا حافظ.